اگر فکر میکنیم برای موفق شدن در بازار فارکس و کلا در بازار مالی باید دهها استراتژی مختلف و پیچیده را یاد بگیرید، به نظر من دقیقا برعکسش است. من بعد از 5-6 سال تجربه معامله گری در بازار فارکس به این نتیجه رسیدم که یک سیستم ساده اگر درست اجرا بشه از دهها استراتژی پیچیده بهتره. به همین دلیل کانال IPC تریدینگ رو راه اندازی کردم. من قرار نیست در این کانال درباره سبک‌های مختلف معاملاتی صحبت کنم. نمیدونم سمارت مانی، ICT، الیوت، ویو یا اندیکاتورهای مختلف. هدف من فقط آموزش یک سیستم معاملاتی مشخصه، سیستمی که قابل تکرار باشه و خیلی ساده باشه. اسم این سیستم رو IPC گذاشتم که مخفف 3 کلمه است: Impulse, Pullback, Continuation. اعتقاد من اینه که بیشتر معاملات موفق در بازار از همین 3 مرحله تشکیل میشه. یعنی بازار اول یک حرکت قوی انجام میده که اونو ایمپالس اسمشو گذاشتم. بعد بازار پول بک میزنه یا به اصلاح میکنه، یه نفسی میگیره و اگه شرایط مناسب باشه دوباره ادامه روند پیدا میکنه. تمام چیزی که من در این کانال آموزش میدم حول همین منطق ساده است، یعنی ایمپالس، پول بک، کانتینیویشن. و منظورم از سادگی اینه که چارت رو من خیلی راحت میبینم، فقط های لوها رو میبینم و هیچ چیزی رو چارت ندارم. الان تو تصویر نشون میدم که قبلا چارت من چطوری بود و خب الان که رو تریدینگ ویو میبینین که چارت من فقط کندله. قبلا چارت من رو نشون بدم اینجوری بود، یعنی من یه استوکاستیک داشتم، استوک دیفالت، 3 تا مکتی مختلف داشتم، مکتی های تایم بالاتر، مکتی دیفالت و مکتی تایم پایین تر و 4 تا مووینگ اوریج رو چارتم داشتم. بعد که موقع ترید می اومدم ترید کنم، اصلا هر کدوم یه سیگنالی میدادن، قاطی میکردم، اصلا نمیفهمیدم چیه، خود حرکت قیمت رو نمیدیدم. به قول معروف چارتمون اصلا اینقدر روش چیزهای مختلف بود که اصلا دقت نمیکردم که قیمت پرایس اکشن چی میگه. بعد از یه زمانی دیدم نتیجه نمیگیرم، اومدم استوک رو چارتم حذف کردم، فقط مکدی ها بود، 3 تا مکدی. بعد دیدم بازم خوب نیست، اومدم مکدی بزرگ 4 برابر رو با مکدی کوچیک حذف کردم، فقط مکدی دیفالت رو داشتم، بعد با مووینگ. بعد اونم مکدی دیفالت رو حذف کردم، اینجوری مووینگ ها رو گذاشتم دیگه. در آخر کلا مووینگ ها رو هم برداشتم و همون چارت خالی با دیدن حرکت قیمت و کندلستیک ها چارت رو نگاه کردم. بعد منظور من از سیستم های پیچیده و اینا همینه، مثلا از 1000 تا اندیکاتور و مووینگ اوریج و هر کدوم یه سیگنالی میده. مووینگ برای مثال میگه خرید، اندیکاتور میده فروش، نمیتونه آدم در دو راهی قرار میگیره کدوم رو انتخاب کنه. به خاطر این سیستم رو خیلی ساده یه سیستمی رو درست کردم که بتونم همیشه تکرارش کنم و از پرایس اکشن کلاسیک هم در تحلیلام استفاده میکنم. یعنی ساختار بازار رو نگاه میکنم، از حمایت مقاومت و ترند لاین استفاده میکنم و برای ورود به معامله از الگوهای کندلستیکی استفاده میکنم. پس کلا در این کانال قرار نیست که من وعده پولدار شدن سریع بدم یا سیگنال بدم. قراره تو این کانال، یعنی هدف من اینه که کمک کنم که شما بتونین نمودارا رو خودتون به ساده ترین روش ممکن تحلیل کنین و تصمیم بگیرین. بعد در این کانال معاملات واقعی رو با هم دیگه بررسی میکنیم، یک سری اشتباهات تریدر رو تحلیل میکنیم، قدم به قدم با سیستم IPC بیشتر آشناتون میکنم. بعد کمک میکنم که شما بتونید این سیستم رو تو معاملات روزانه خودتون استفاده کنید و به نتیجه مطلوبی که مد نظرتونه برسید.
اگر از این آموزش برایتون مفید خوشتون اومد میتونین کانال من رو دنبال کنید یا در ویدیو بعدی که مهمترین ویدیو هست، پایه ترین ویدیو هست، ساختار بازار رو توضیح میدم. سعی میکنم هفته یک یا دو ویدیو آپلود کنم که به امید خدا بتونم کمکی به شما کرده باشم و مسیر ترید رو برای شما راحت تر کرده باشم. به امید دیدار در ویدیو بعدی.